شود واقف از اسرار کتاب. چشمی ما را که گشاده بر جهان، حرفی مادر نیست گفتار کتاب. پیر تکرار جوانی می کند، گر مقرر کرد تکرار کتاب. در ورق گردانیش آهسته باش، بوری دوران آمده است بوری کتاب. بس کسان از نقطه گردیده اند، دوری عالم را به پرگوری کتاب. رنگی زردی او نشانی ضعف نیست، تخت را افکنده افکاری کتاب. از لبی من میبرد انگشتی من، بوسه های تر بر رخساری کتاب. تا به سر تاج و کلاه پیچیده ای، به نمی شویم ز دستور کتاب. افتخار از وطن ما را بس است، افتخار از وطن ما را بس است. مهری آن در جان و تن ما را بس است. کی طمع داریم چیزی از وطن، از قطاری ها بودن ما را بس است. پیشی بر جای نشانی افتخار، تگمه در پیرهن ما را بس است. ای که می پرسی چی دادی بر وطن، دادنی دادی سخن ما را بس است. دور نظر کردنم، دور نظر کردنم یادی وطن کردن است. شام سحر کردنم یادی وطن کردن است. هر دمی عمری شباب، هر نفسی در حساب، صرفی هنر کردنم یادی وطن کردن است. از دلی افسوده ام، از فرح آلوده ام، آه بدر کردنم یادی وطن کردن است. مادری دل سوز رفت، مهری شب و روز رفت، یادی پدر کردنم یادی وطن کردن است. از چمنی پر ز مشک جانب صحرای خشک، میل سفر کردنم یادی وطن کردن است. در همه کنج جهان از غم یک غم رها، داغ جگر کردنم یادی وطن کردن است. گرچه در آن کهنده حالی کسی نیست به خانه و در کردنم یادی وطن کردن است. همان راهی که پایانش نمیبینم، همان راهی که پایانش نمیبینم وطن داریست. همان دردی که درمانش نمیبینم وطن داریست. به خونی ناف هر خاکی شود آلوده جان دارد، تنی را به غمی جانش نمیبینم وطن داریست. پریشان گشتگان را تا قیامت نیست آسایش، همان جمع پریشانش نمیبینم وطن داریست. همان مردی که از تیری عدو دارد جراحت ها، ولی چشمانی گریانش نمیبینم وطن داریست. اگر فکری وطن در سر نباشد سرچی کار آید، دلی خالی ز ارمانش نمیبینم وطن داریست. فدایی را محمد شکوه از باری گرانش نیست، ز عمر خود پشیمانش نمیبینم وطن داریست. نوروز ناز آمد، نوروز ناز آمد، گل ناز میکند باز، با نو صورتش را پرداز میکند باز. با شرم دخترانه، با لحن
لحنی دلبرانه آهنگی عاشقانه آواز می کند باز شیواترین ترانه شیرین ترین فسانه از شیره زبانش آواز می کند باز. مرگی حافظ خونده نه؟ بله. خب این چه حکایه بود است که در این باره گپ زنید؟ در زمان حافظ بود که او حافظ هندوستان بود و زن او مرده بود. او غمی زنش در سینه او مانده بود. وقت پسر یگانه حافظ شاندیپ در آزمونی انگلیس در دانشگاه انگلیس میخواند و وقتی که از مکتب ها می برآمدند، یعنی که وقتی که طلبه ها 3 ماه از مکتب خارج شدند، پسر او به نزدش نیامد و او با خود حرف میزد. چند ماه گذشت، 1 ماه گذشت و فهمید که پسرش در همان دانشگاه انگلیس برای سربازی رفته است. خب اینمی که از سیف رحیمزاده افردی یعنی اینجا نوشته ای؟ اینمی نیکویا چه سر می شود؟ من با سایه ام هر روز با سایه ام بازی می کردم و یک روز دیدم که سایه ام نیست و رفته به مادرم گفتم که مادر جان سایه ایمن کو و گفت رفته بین کو سایه در کجاست و رفته دید دکان را رفته دید ولی چیزی نبود. باز مادرش در تنور نان میپخت و باز گفت مادر سایه ایمن کو. بعد مادر باز دیگر جواب داد، گفت که وقتی که آفتاب می نشیند سایه ها هم در زمین خواب می کنند. خب درست. چراغ ابدی نوشته خم. چراغ ابدی کنی از پروژه از انتظاری. داستان از استاد میرزا ترسمزاده. شبی که تا سحر بیدار بودم، مشوش تنگ دل ناچار بودم، نخفتم داشتم امیدواری، دلم را می فشارید انتظاری. گرفته دودی تماک و گلویم، خمیده موی سر تا چشم و رویم. ما سفر داریم با امر وطن از جان شیرین. داستان از استاد میرزا ترسمزاده. جمله شیرین اینقدر جنگم مکو، اینقدر بیهوده دل تنگم مکو. گشته از سفر باز آمدم، باز بر نزدت به پرواز آمدم. هر کجا که خواب کردم خیستم، هر کجا که بود جای زیستم. آفرین رکنیا جون. از سروش سالنگرد از یاد کردگی؟ بله. کنی؟ کدوم پرچه شیرین؟ سخن را وزن و تمکینی زمین باید، سخن را قدرت جان آفرین باید. دلی سرباز و مثل تو کمین باید، زمینی من که دستانی تو را دارد. شد دختر جان مایلش. سوالو فهمو بود رخیابونو؟ سوالایی که استادا به شما دادن فهمو بود؟ شما راضی هستی؟ بله. ماش سلامت باشه، موفقیت شما دارم. خلق تاجیک از سواری آفتاب، نور پیوند مو از اهل کتاب. زند و پازند و اوستا داشتیم، در جهان ما تخم دانش کاشتیم. ای فروغی سبحی دانایی درود، جوش زن ای زنده دل ای زنده رود. انیسی گنج تنهایی کتاب است،
فروغی سبحی دانایی کتاب است. من عبدالرحیم ابراهیم خواننده صنف سه مؤسسه تحصیلات میانه عمومی 111 ناحیه رودکی میباشم. همان راهی که پایانش نمیبینم وطنداری است. همان دردی که درمانش نمیبینم وطنداری است. به خونی ناو هر خاک شود آلوده جان دارد، تن را به غم جانش نمیبینم وطنداری است. تنور از آتش و آبی نمکدارش غذا گیرد، نشان خوردن نانش نمیبینم وطنداری است. همان مردی که از تیری از او دارد جراحت ها، ولی چشمان گریانش نمیبینم وطنداری است. پریشان گشتگان را تا قیامت نیست آسایش، همان جمع پریشانش نمیبینم وطنداری است. اگر فکری وطن در سر نباشد سر چی کار آید؟ دل خالی ز ارمانش نمیبینم وطنداری است. فدایی را محمد شکوه از باریگرانش نیست، زی عمری خود پشیمانش نمیبینم وطنداری است. شبت خوش ای گلی نسرین شبت خوش، در آن بالین اتراگین شبت خوش. مهی نو می شود تاجی سری تو، الا ای باغ فروردین شبت خوش. دکان بستند اکنون گل فروشان، برآرد صبح دیر آینده ای دل، تو را از این شبی مزمن شبت خوش. دکان بستند اکنون گل فروشان، دکان بکشا گلی پروین شبت خوش. زمین ای کودکی پیرک امسال، تویی با عشق من همسین شبت خوش. اگر صد غصه هم داری همانا، بیمان آینده را خوشبین شبت خوش. افتخار از وطن ما را بس است. افتخار از وطن ما را بس است، مهر آن در جان و تن ما را بس است. کی طمع داریم چیز از وطن، خاک آن عطر کفن ما را بس است. از وفا با نبض ملت هم مرام، میزند این دل زدن ما را بس است. پیشی بر جای نشانی افتخار، تگمه در پیرهن ما را بس است. ای که می پرسی چی دادی بر وطن، دادنی دادی سخن ما را بس است. آن که بیدار است امشب یاد فردا میکند، آن که بیدار است و امشب یاد فردا میکند. حرفهای در سکوت خویش پیدا میکند، میدهد پیوند تاری ناعیان بگذشته را، نغمه های مرده را در خویش احیا میکند. از لبش سر میزند سرچشمه ناگفته ها، گفته هایش را پس از روزی مبادا میکند. با تو اش بود است چند صحبت ای درد آشنا، دردهایش را طبابت خانه ما میکند. او تو را دید است و از دیدار در که گرده است، دل اگر سوزد دو چشمی کور بینا میکند. گر از طوفانی تنهایی نجاتش داده ای، کشتی نوح را به بحر شبهه اهدا میکند. هست در سیاره آن رخشانه که تا هنوز، عاشق اسکندر است و یادی دارا میکند. نجات دادن چی؟ یک کسی را که در مشرکی غلطه است وی را یاری بدهی. من زنده ام به نام خوشت زنده تر شوم. من زنده ام به نام خوشت زنده تر شوم. از شام موی تو چو ستاره بدر شوم. خونی شفق به جوی دلم با تو می دمد، چون شب به ماه نور قمرگون سمر شوم. از نورهای گنبد گلدار بر تنت، پیراهنی نفیستر از آبی زر شوم. بینم اگر به بال خیالم نشانمت، با تو به عشقخانه شمس و قمر شوم. آنچه در دفتر من میخونی، آنچه در دفتر من میخوانی، آنچه را شعر و غزل میدانی. شعر نه هست نوایی دل من، با وطن مهر و وفای دل من. منت کس نپذیرفتم من، آنچه دل گفت بگو گفتم من. من به فرمان دلم پابندم،
دل به فرمان وطن خرسندم. مرا پرچه از دوستانی گنجشکک. یک تا گنجشکک بود است، پیشونیش قشقه بود است، گوش چپش خوریده است. یک هفته برف باریده است، برفی بلند باریده است. یک قدیمم باریده است، گنجشکک گشنه مانده است، گشنه و تشنه مانده است. این سوروت داننه، آن سوروت داننه، هموطگی برف مانده است، برف همه را پوشانده است. در یک نوده نشسته است، از گشنگی کرخت است، لیکن حالی نمرده است. در نوده خوابش برده است، خوابش برد از خواب دیده است. در خواب دان و آب دیده است، دید از کتابستان است، عالم حضور جان است. سلامت باشید بچه‌ها، سلامت باشید. خب چند ربایی را خوندید؟ 12. 12. کنی یک ربایی قرائت کنید. این خانه زیغشت کهنه انداختم، در وی جشن زیرفتگان ساختم. تا اهل زمان ما بدانند که من یک عمر جوانی به چی ره باختم. خب یک ربایی دیگر را قرائت کنید. مکتب به تو یاد می دهد علم و ادب، مکتب زی تو می برد همه رنج و تعب. یک نقطه مختصر زی مکتب گویم، آدم نشود مگر کسی از مکتب. иброҳим ҷон, саволое ки устодо ба шумо додан ҳамаш фаҳмо буданд? шумо фаҳмидем ки чӣ савол додан? бале. розӣ ҳастед шумо? бале. мал ба шумо муваффақият. хуб. ғазал муталлиқ ба қалами лоиқ шералӣ. аз кӯҳ санге чун фетад, сад сангро беҷо кунад. марде чу номардӣ кунад, сад мардро расво кунад. нодон чу доноӣ кунад, аҳсан бигӯемаш ҳама. аммо чӣ битвон кард агар нодоние доно кунад. шавқе агар саркӯб шуд, нохуб шуд, нохуб шуд. аз кур завқе додагар истезабобӣ нокунад. ҳар кас тавонад мурдаро бар хок биспорад, вале он кист хоки мурдаро тоҷи сари дунё кунад. ман бо касе ҳам достон, эй дӯстон, эй ростон, ким рӯзи худро зинаем то қуллаи фардо кунад. аз нигоҳам шарора хоҳад монд, аз бисотам ситора хоҳад монд. дар канори замини аҷдодам қалби ман бешумора хоҳад монд. дар шумори тамоми дарди башар дарди ман бешумора хоҳад монд. пеши чашми замона неку бадам дар сухан ошкора хоҳад монд. аз касе як хасе намемонад, аз ман умри дубора хоҳад монд. пораҳои дили шикастаи ман, шеъри ман пора пора хоҳад монд. манам доротарин одам, манам доротарин одам. ватан дорам, ватан дорам. ками худро нагӯям кам. ватан дорам, ватан дорам. агарчи кулбаам одист, вале дил маскани шодист. фарахезад маро аз ғам. ватан дорам, ватан дорам. нанолам аз гаронборӣ, напурсам аз касе ёрӣ. нагирам қоматамро хам. ватан дорам, ватан дорам. паи сарсабзии хокаш, ба мисли абри афлокаш, ба чашми сина дорам нам. ватан дорам, ватан дорам. хасисон низ мебахшанд баҳри ҳифзи меҳан ҷон. ватан касро кунад ҳотам. ватан дорам, ватан дорам. манам доротарин одам. ватан дорам, ватан дорам. садоям бишнавад олам. ватан дорам, ватан дорам. бигзор гадо бошам, бигзор гадо бошам. дар хоки ватан бошам. дар банди ҷафо бошам. дар хоки ватан бошам. бигзор ки ғам бинам, сад дарду алам бинам. аз ҳаҷр ҷудо бошам. дар хоки ватан бошам. бо қомати хамхӯрда
بارم نتوان برده در دست عصا باشم در خاک وطن باشم با این همه رنگ زرد با این همه سوز و درد محتاج دوا باشم در خاک وطن باشم گاه پنهان گاه پیدا می شوی گاه پنهان گاه پیدا می شوی گاه ساکت گاه غوغا می شوی گاه شبنم می شوی با چشم گل گاه می جوشی و دریا می شوی دیده بشایم نهانی از نظر چشم بربندم سویدا می شوی اندرون جان من بنشسته ای در دل جانم سویدا می شوی ای که در عالم نمی غنجی چی سان در دل مجروح من جا می شوی ای شهسوار باز به میدان خوش آمدی ای شهسوار باز به میدان خوش آمدی خوش آمدی به کوی عزیزان خوش آمدی ما تشنگانی چهره گرم و جمال تو ای نور دیده جان به جانان خوش آمدی پزمان شده این صورت گرم و جمال تو ای کان لطف و چهره خندان خوش آمدی بازا که نام نیکی من ورد زبان توست ای شیرمند شهرت دوران خوش آمدی چون آفتاب لعل به پامیر سربلند ای شاه ما امام علی رحمان خوش آمدی در خون من غرور نیاگان نهفته است در خون من غرور نیاگان نهفته است خشم و سیته زیر رستم دستان نهفته است در تنگنای سینه حسرت کشیدگان گوهره بشارت مردان نهفته است خاکی مرا جزیره خشکی گمان مبر دنیای بیکران و خروشان نهفته است همین مرگ استادخور با کدام اپیگراف با کدام شعر آغاز می شود استادخور از پول خود نان شکند گر به مثل شیشه سندان شکند آتله دندان شکند داستانا کدام داستانا خوانی بچم داستان جان شیرین سیاه هند قشلاق طلایی داستان برادری زمین کنی یک پروژه قرائت کرد سیاه هند مرا کودک میگشت با قوطی خود در خیابان لب بحر کبود می توانستی که در چشمان او پی بری از مقصد پنهان او می دوید آن هر طرف با جستجو سوی هر یک راهگذر آورده رو آگهی می داد سیمای پسر کامد است اینجا و از ملک دیگر او نریزانده است خونی ناف خود در همین شهر لب بحر کبود گشت معلومم که افغان بچه ساده و گمراه و نادان بچه است گشت معلومم که مهمان آمده است مهمان از ملک افغان آمده است گفتم ای سیاه هندی کابلی کودک خوردی و در حکم گلی به تو در توی و تماشاها شدم به تو گاه بلبلی گویا شدم به تو در وصف زنان گفتم سخن به تو در مجلس فشردم دست زن لیک در پیش نظر روی تو بود جلوه های قد و ابروی تو بود جان شیرین پس دیگر جنگ مکن اینقدر بهوده دلتنگ مکن نیستم مثل پدرهای دیگر در بر فرزندها شام و سحر چار گردد چشم آنها در رحم گم زند دلهای آنها دم بدم کو پدر گوید اگر فرزند ما می نمایی تو بسوی در نگار سروش ستالینگراد سروش اول سروش زمین مرا گهواره می گویند چون گوهره زرین ولی من مادری بیچاره‌ام خاکم اگر طفلی برویم پانیحت شادم اگر مردی فتد از پای غمناکم چو مادر در عذاب با سینه چاکم نپندارید به دردم کف خاکم به دور خیش چون سیاره جنبیدم به دور خانه چون گوهره جنبیدم به روزی نیک همچون طفل خندیدم به روزی بد چو مرد پیر لرزیدم بهاران گل شدم از خیش رویدم به امید که بویدم جهان گرده درازی یکدیگر خود را پسر خوانید ز جذب خود گذشتم بر شما اعجاز بخش ز جذب خود گذشتم خب چند روبایی را زود کردید 120 روبایی دو بیتی هر دوش یک جایه
120. 120. خواهی یک دو بیتی را قرائت کنید. یکی گور دیگر کان میکند باز، یکی دیوار زندان میکند باز، یکی دل میکند از عشق یاره، یکی چه دیگر جان میکند باز. аминҷон саволое ки устодо ба шумо дода буданд фаҳмо буданд қабул аст шумо розӣ ҳастед малш ба шумо муваффақият барори кун хуб